چیکار میکنی؟ قفله. میدونم باز نمیشه. سویچش اینجاست. ماشین شماست؟ بله. چیکار داشتی میکردی؟ هیچی، اشتباه گرفتم. با چی؟ با ماشین خودم. ببخش، با وام خریدمش. جدی؟ به خدا؟ با چه کوزامه؟ نه بابا، بعد باش کار میکنم. عجب. 3 تا بچه دارم، یه خونه اجاره ای، خرج همشون با این میدم. تازه قسطاشم هنوز تموم نشده. چقدر مگه؟ زیاد، خیلی زیاد. یعنی اگه دوست ببرتش، البته جسارت نشه، ماشینو نبرده، زندگی منو برده. زنگ بزنم به کی؟ پلیس؟ نه. چرا؟ من خودم بچه دارم، تو نون شبش موندم. باش، فقط به فکر باش. الان دیگه هممون مثل هم. بله چشم. خداحافظ.